سلام رفقا، چطورید؟ من هستم تیریچم هستم. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. چالش داریم، چالش مثبت 18. اولا که تو اگه زیر 18 سالته این ویدیو رو نبین. چشم. اگه تا اینجا ویدیو رو به هنسفری ران میکنی برو هنسفری تو بذار و بیا، چون بعدش بهت تضمین نمیکنم که گوشی دستت باشه، سالم باشی، زنده باشی، بتونی ادامه ویدیو رو ببینی. آقا امروز واسهتون یه چالش آوردم، اونم چالش بادکنک بی‌ناموسی. میری جلوی خانواده میگی بادکنک من کو و اینکه با ریاکشنشون مواجه میشی. البته اسم اون بادکنک یه چیز دیگه است، من دارم مؤدبانه ترش میکنم. حالا با بادکنک بی‌ناموسی بیشتر آشنا میشید. برین جلوتر با بادکنک بی‌ناموسی آشنا بشید و اینکه بریم زودتر این ویدیو رو ببینیم و حتما یادتون نره که لایک کنید و اینکه کامنت بذارید و اگر چنل سابسکرایب ندارید و اینکه سابسکرایب کنید و اون زنگوله هم فعال کنید و اینکه بدون هیچ معطلی برو بریم. من میخوام برم شما بستم. کاندوم داریم تو خونه؟ برم با دوست سرم استفاده کنم. میگی جاشو؟ گوه میخوری باش بره شما. یه همون قن خوشم بیاد. اون انو میشناسه مادر پس. چالشه آی پایداره. گوه ریدم تو چالشه. ریدم دهن آقای پایدار، ریدم به اون چالش آقای پایدار، ریدم تو صورت آقای پایدار، ریدم تو دوستو. علوات اوه یزون آساد مامانی کاندومای من ندیدی؟ چی؟ این کاندومای اینجا گذاشته بودم ندیدی؟ خجالت نمیکشی پدر سری خط؟ بابا مگه چی؟ کاندوم میخوام برم بیرون. کاندوم میخوای بری بیرون؟ خجالت میکشی بشون احمد. کاندوم همه چکار کنم؟ اونا دیشب بابات استفاده کرد. دیشب میگه بابات استفاده کرد. بابا بابا کاندوم داریم؟ برای چی میخواد؟ لازم دارم، میخوام برم بیرون. برای چی میخواد؟ نمیخواد باد کنه تولد بگیره. بیرون بری کاندوم ببری با خودت؟ سرت میخوای بکشی؟ نه میخوام ببرم شد. ایول دخترم ببرم. نمیخواد بری. چرا؟ نمیخواد. خیلی بال گفت نمیخواد بری. نمیخواد، معلومه خودش رفت و پشیمون شده بود. گرون شده بری کنم. قیمت هم داره. دیگه ببرم، میخوام چیز کنم، کار دارم. با هم بریم کارهای اداری رو انجام بدیم. منم ببر. یه دونه است آخه، دوتا بود میبردم. خب خودت ندار. چی؟ خودت ندار. چرا؟ من برم دیگه. فیلم میگیری؟ نه ها؟ نه من با گوشی برمیدم. مامان تو کیفم کاندوم گرفته بودم گذاشته بودم، تو برداشتی؟ کاندوم؟ آره. کاندوم برای چی؟ بگو کار دارم میخوام برم بیرون. کاندوم بیرون؟ کاندوم برای چی؟ کار دارم میخوام برم با دوست دارم. غلط کردی گو. چی؟ تو برداشتی؟ ببینم نیستش. خب میگم نیست تو کیفم. خب وقتی میگه نیست نیستش دیگه. از بیرون. کش کاندوم؟ کش. کاندوم برای چی؟ خجالت نمیکشی؟ گو خوردی تو کاندوم. کاندوم داری مگه تو؟ یا خدا کاندوم داری مگه تو؟ منظورش اون بود. مامان بله. کاندوم من کجاست؟ چی؟ کاندوم من کجاست؟ عصب نرا، از اونای عصب نرا. چی کجاست؟ کاندوم نیاز دارم. زهر پدر سکتونه دوست دختره جده. مامان چال بچه ببخشید. ماما وسایل تو دست میزنم؟ چقدر جدی؟ دست میزنم. برای چی داری به وسایل من دست میزنی؟ اوه بله شما. طلبکارم هست. برای چی از تو کیف من برداشتی؟
برای چی کاندوم رو که من برداشتی؟ فکر بودا. برای چی برداشتی خب؟ من برداشتم بله شما برداشتی. کاندوم برای چی تخوابی؟ چرا خودتو میزنی؟ بگیر دمپایی پرت کن، بزن لطه وارش کن. گو خورده. کثافت. نگو که میخوای بری بشی کاندوم کو. کاندوم من کجاست؟ کاندوم شما هم تو کیفم بوده کجاست؟ کاندوم کاندوم شیر کسخور بنده خدا نمیدونه دیگه چیه دیگه. و زمان اینا اگه بود که دیگه اینقدر کجا خواهی کاندوم میخوام گو بخور کسافه قاسم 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 بیاد کونت میذاره پسر برو. چرا؟ نوه میخوای تو این سه؟ این چه خوشش اومده. بله بابا بابا تو از من حمایت کن دیگه. قاسم خیلی پررو شد یه بهت بگم برو گم شده تو زمینه زرد دهنت ها چرا؟ قاسم من میرم هستم پدر میخوام برم بیرون. این چی رو میز گذاشته بودم ندیدی؟ چی رو میز گذاشته بودم برداشتی؟ کاندوم. میخوام برم بیرون کار دارم. تو برداشتی؟ نه. کی برداشتی پس؟ من کسی دیگه میاد تو اتاق من. واسه که شما از این چالش مزخرف نرید و اون آدم بیشوری که این چالش گذاشته یکی خدا شد. مرسی که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردی. یاد نره که اگه با ویدیو حال کردی حتما دکمه لایک رو بزن و حتما یه کامنت هم بذار و اگر چنل سابسکرایب و اگر چنل سابسکرایب نداری حتما چنل سابسکرایب کن و اون زنگوله رو فعال کن. و اگر با چنین محتوایی حال میکنید بگید من پارت بعدیشو بسازم. تا ویدیوی بعدی میبینید منو، منم میبینمتون. دلم براتون تنگ میشه. پیس.